شبا وسیله خوردم آدم سشتم همه اینه بهمش از دیدی سلامتی ممنون تا وسیله بنا داخل بیم دست در نکنه باش سرنجی که باید گفتم بی با یه کلایی که هم پشیلی زیاده نکنه هم جرمه آزار نکنه و یه مقدارم وسیله خوردن سرنج این خطه یا این کسی نه تا همسایه ایستن خیلی جیرونه تا همسایه ایستنش که اصلا بیارونه چه خبر بچه هست داره سلامتی بسیاری هم بد نیستن رفتی پرس شدی در مورد بایمون کن در مورد بابامون هستن نه امروز هم وقت نکردم هم یادم رو هم وقت نکردم اگه ترسم صبح حتما نیم امروز چند دیره خوریستم شو دیره خور رفتم ببریستم نه باشه رفتم پرس کردم دیگه باش اومدی خواستن او رو نبی خوش این داشت میره داشت اونشون زایده بود فامیل نزدیک هم ناشت رو خوشو هم وید زایده اصلا اومدی داخل او ده یعنی هیچ خبری هست نه آجا رستاخ گفتن خبری هش نوریم او دوه رو جمعه که نومزاد شو اینا قسم نونو مال کورنون ناما دارید خیلی مال شهر اومه ای رو و اصلا هم نونو اصلا هم خشو گفته دست روز نیسه دیگه زیاد آدم نرمالی نیست با اون خوبی ها با همین رفیقه لیش که هم معتاد نو باز به نظرم ماله یادم رو بیارم باز بیارم؟ گفتم دوش بیا حتما یادم رو بیارم حالا بیای خود دسته بخواد زحمت چشی آوردیشه نه خشکال ناره لا جیلی که با سرانزین کنی شعبه بود دست اینش کنی لا چند تونه ارنو بی صحبت من ماله نیارم ولی به نظر ما امروزی زایلی که خراب نبزه تا صبح ماله بیرون اینه درست کنی ولی اخفه نکن هیچی هش بیا بیاری گیر افته بود به اینجاش تو ما داخلش را به اینجاش تو ما داخلش را پنجره را ده کلبه؟ تازه نورستم خب این آخه یخچال هم نوری اگه تری زیدتر بخورش هم میتری یخچال هم نوری گرمی بوی رو گرم غلاق تا هر چیش ترسی بخوام ما خواردم ده یه جوان خواردم بس تازه هم نوار خواردم اومم نیترم پرده همونه خمو بیمونه خب بذارشتم یه پنجره دقیقه پشه ایچی نه آقا تو بی زحمت ننگی میشه جرما تا این شد را برن زر شد نشم سرمو بلوچی چی تا اینه تا تشه ده خبری هستن آقا
اصلا زنی از نظر خبری از نوری اصلا خشواره منه ناره امونم نونه اصلا کورانه که دست روز نیستش نونو. یعنی بود مثلا سرباز رفت سربازی یا مثلا سربازی نمیدونی چی بیام مستوری نونو خواهی که دست روز نیستش اما آجه روستان نشه دست روزی چی که خمرم سربازی دا نیستش الا یا رفته یا نرفته نیش که نون. به خبر مسعود هم نبودی؟ مسعود خون با یه وقتی بجرم فکر اخ درجیر کل بیم دو سه روز کل بینه دقیق تعمیر کنیم چه چیزی نیاور یا اشکین درستش کنیم بعد یه وقت میده آقای تجرانسش رایتش صدای میری آی صدای اذانه اذان نه اگه سر بچه هم میای زهرا کود آی قاتل بنده دوباره میرو زهرا میره نه چاش داری کارش دارم سلام تو دوباره میری سیستم از انی در خب چتونه الان مشکلی چنه دوباره فقط اگه در باز کن خب اول مشکل تا بگو تا در باز کنه نه این زینه یا تو چی اصلا ما زینه کشان داره باز کنم دای معصومه یا معصومه اصلا اصلا این جدی رفت نه این خوابه بامزر بس کنی باز خیلی زر نکنه باز زر نکنه تا برین داخل قشنگ صحبت کنی در باز کنی یعنی تو تاجایی تاج نگو تو تاج نگو چه چند داری باز تا میدش کن بهتر تقسیم دو جای تیتون مریضا بیده ها تفسیر سیگو تو معصومه دایی منه حالش خون نیست علام بیمارستان ول که هستنه حسن کسی نیست چه تو بخوای باید زندگی کنی چه یعنی چه حالش خون نیست چه شده حالش خون نیسته مریض رفتم بیمارستان حتی ما شگیم حسن ول که گوش نیجره حسن آدم خوبی نیست ولش کن اصلا کارش نام اصلا یه سه چهار روز اصلا حسن نمیگه میخوام رو به سربازی میز خبر سربازی شخص نرفت ما سربازی کورنه بابا کور رفته ایدوره مریض شد رفتم بیمارستان اسمم چش حتی خودتو میذاره بس شدی با میگو بس میخوام باشه نه وقت خواهم غذا نیستو بیا برات غذا اینو بیا ما یه بگو یه دیگه قضام تو ده حالا میگو خبر حسن نارو میگو حالی من نبود گفت خبر از سر نوشته میگو نارو خبرش نوری چی خبرش نوری میگو معصومه هم میرو من نمیگم که تو به خاطر تو معصومه نمیچی حسن واقعا چیزی نیست که تو بخوای باید زندگی کنی فکر کنم بچه هم داری نه خبر ناره ما خب فهمیستیم حسنی خواهی گول بزنه ما خب رو رفتم یدی حسن رفتم روز تاشو پرسیان که دست روز نیره نه اصلا اصلا واقعا آدم خوبی نیست چه بخواه باید زندگی یه نیگو من رفتم و مردم روستا پرسیان تراکتور که من رفتم پوشه رو نیست و مردم روستا پرسیان که حسن به آدم معتاد و بیکار و اینی گرده الان هم دست روز نیستش اصلا تشریف دوای من نمی تو ما بازن یا پلیس بزنیم زنی پلیس سیته مثل به خاطر سند یا چیگاه به جیرا میادن انچه با پیانه گوزهی بیست انچه من رفتی تونه من چشم چردی خد معصومیتون من اذیت شد خواهد شد و من اصلا سند و نام به اوش هم معلوم نیستن کنه تا به اوش هنه های کاری نیتره کنه این خانم علامه درو میرو ناره کلم
شاید یه فیلیتی داشته ایگون باشه باش. باش من اصلا باش یه سندی نابیا جلوی من اصلا نه تالا باش دیر من نهیسی آقای اپراتور دیگه آم مثلا خیریه سند نابیا جلوی مگه هر مثلا ما یه اداره بیابه من حقیقت تا دمانه تلسون بهمش اداره نه اوسو یه چند روز پیش حسن و من میرو دو بوم بیمارستان این ما هم ساختمون رو بفروشیم چه خرج بوم کنیم مگم باشه حالا هر طوری ما جوش کنه سر رخ ما تویدیدم یا دیر صبحش با دسته گیرم اگه نه میخوام برای زندان میخوام کار سند انجام میدم با من هر طوری بود بیمارستان مرخص شدم بیا با عروسی کن میگفتم نه اصلا نباید بلشی هستم بیونه که مچتی کل نه هی درست میشه ایگون اصلا که مچونا همین دیوار همین پرده نخ همین اصلا نباید بلشیش حتی خوش بشی که نه تو دوستش داری چه یا نه مگم آقا باید سر رفتار بچه ایگم ده مثلا دیش اومد خواسته گم حسن خیلی میکشید سربازم هست میگه چی نخوام چه ستا بچه دارم بچه علمشون مواظبت کنی نیتری خواهشی که نوش مثلا بگم زامانو دیوم صبحش معصومه با اودهی حسن اومد دوباره تا دوشومه میمونه اذیتی میخواستن نونستم چند دوله جوته خب الان من نگه حسن دیشه گوزه خود دید باش عروسی نکنه زهران خدا فهمست باش ازدواج نکنه دیگه مشکلی نه آها گوش نگیره بخاطر حسن مریض و الان بیمارستان بستریه خب جمعیره ما خمودونیم جواب شد سبیم خب نیستش جمعیره ما خمودونیم جواب شد سبیم خب نیه شب پیداش کنیم هیچ ربطی هم نه چه کنی؟ خب چه ربطی هم داره؟ حالا تا همه هیچ یکی نگم تو کن رو بیری هر اصلا یه اذیتی کنی ولش کن تحصیل نیست تحصیل منه چه من بیمارستانه؟ اصلا گوله تحصیل نی بدش کن همه یه نه نه دیگه من نیخوامش دیگه من نیخوامش من دیوار نه این راست چه دیسم خب چه یه دیواره برد خم آوردیم شوشل دیگه خبرش نارم من خبر دار دروغ دیگه کنه خبرش چه خبری نارم آدای دروغ کنه درون نیکنه په آدای حسن دروغ کنه همش این داره بسیاری نزف کنه خوش بونه چی نخوبه ایگو مو هیچ خبری هستن ندارم پاخو او روز خشم من بیا میره که حسنی رو نبی من او روز خشمون دوار نو من بیرو و حسن دین حسنی رو نبی روزم مدعی هستن و بی هنید یه رو هم مسمو ده هستن هنید من اصلا نه گوشی تلفن دارم نه رم شهر نه هیچ خواهشتی که نو دست این خسیت نو سنه و نبرین بدش کن ایگه خبرش نارم ایگه خبرش نارم او پس چه کنه کورنه تا برم من خیلی سکی تمام. الان هر حسن اومد ما بگو من هموس ما نو مدیم بچه نو هی جشن میشد تا من اذیت شد این اینم چردی ها خب گم مو می آمی نیستم چه بخوام برم من بیری رفتم خیلی بیچ باش عروسی کنم اگه پیلیتی دیم ولی میخوام عروسی کنم که مردم گو بزنی که پیچید من ایگو ما فقط قصد اون یه کلبه راست کنم ایال می‌بیام تخم اصلا نمیخوام عروسی کنم نه هیچی دی بران کار کنم آقا پراتران هر طوری بکنم بلا واقعا اگر خاصی عروسی هم کنی حسن شخص مناسبی نیست تو خیلی باش عروسی کنی ما خود با معصومه صحبت کنیم ایگون چه یه نخواه ولی اقا عاشق شوی دیوونه و بی اصلا حرفی مان گوش نیه با اون معصومه ولی خانم من این سری کشونده من بس سر کلبه چه من پام آسیب دید با اثر رفتم دوباره من چه دیگه باید ولی بتر کنی حالا این نکن من زدم دیس ندارم چون توی کار بازی کردم بلش کن دست نو خسته تبرد بجی بابا برو تا بریم پایین نارم خبرش نارم تا بریم یه خبرش نارم داره هیچ بلاستر ما آورده بلاستر یه نه گوشی داره چه سنجش بزنه نه هیچی بلش خبر دار هستن یا می خبری اصلا نیایی رو کورنه بیا ببین جوانی اگر ببین الان با اخمو ایرو بدیمش کورنه حسن نیرنه نه معتاد بیا رفته کور هی چشه خواهی دونه معصومه اله چی خوشه این چه رسیو اله چی رفته بس هر چه هم زنده ما با مش بدش کن سایه داری گناه داره و دوار زن بستم بیمارستانه دوار مقصر خشه بحثن سنه چی خواهشیش کنه نه هیچی داره فقط بوش پی داره پر بوش آشان نه پی بیستن اله چی خوشه عاشق چی برا رم کورو هر زره برا خاله برا ده هیچ بازی داره هر روزم میبوی من خبرامش داشته بود زن نکنی اوریت نزدن میشه دیرو اوریت نکنه دیریت نکنه هنودا چی بیره زینه نه هم مریض شد سوی زینه که نایستم حالا چی بیره
تمام داخل کن بعد من ناراحتیه هیچی نیست کامران بیا حالا بیا نه، حالا کام برا. بیا نه گو اکرام برام ولی تو میخوابدی من میگی یا بده نه یا من تو میگم ما هیچ خبری به حسن آنام باوری کنیان اصلا این مادری من هیچی حالیش نیستی خب میلیان فقط من ازت هدایت شوی چند روز هستن یاری اصلا حسن 2 روز 3 روز بیشتر نه یه روز میبینم میره چه 3 سنه یه روز ما بگی خواستگاری و یه روز بعدش اصلا خواستگاری چه توش گفتی تو جواب توش ما ای آقا اپراتور فیلم میگیره اینو می یوتیوب و زنده ای ما فیلمش هم ما داریم مثلا یه وقت بگم دریم من نشست دراز رو بیرسیتی چشه تو دوباره میری سیتی تو یه چقام یه زیره آمدی داخل یه حالا به چشم تو جایش نه مریض کردی من بستم. این مریض کردی خیلی از بیا بشی تا مریض نشسته نه دیو نه اصلا سران درد کنیم بیا یه دست بشی تا من این خواب بسی سران هی جیزی رفت سران درد اومد من نشسته خیلی سایش دارید بخری نه یا داخل تو دی بیا بلش کن تا بشینه قانش کنه خود قانه چه چه کنی؟ کنی؟ بیا بشی تا من این خواب بسی خواب گتسه قشنگ باش صحبت کنیم خواب بلش کن گتسه وقتی که به حسن خبر نارم درو کنی همش خبر گم حسن قشنگ صحبت حسن روز اولی چومه ای رو تمو حرف لیش درو بیان مثلا یک دی نارم بعدش صبح دیش برداشت و اوسه که به اون راضیه دوباره اومه که به اون راضی نیه روز اول که به اون سر تخت بیمارستانه دوباره روز دوم اومه که خوبی خوامیان خواستگاری همه حرفش درو بیان زهرا خانه خوش هم فهمه زی خافری بهش بی من خواهم 2 روز دنبال شم اصلا نیبینیمش که تکلیف خمون هم باش مشخص کنم حالا اگه دینش بیارون شیره تا ایمان جواب شبی یعنی مشق نیومیم ایره خدای گم ایمان خبرش نوریم زارا من خبرش دار زارا میگه این زنه هم ناراحته به خاطر بیاجوش ناراحته ها بیمارستان بسته اصلا حالش خوب نیسته یه چند روز بستری به خاطر حسن ایما ما میدونیم که حسن آدم خوبی نیسته چطور بخوای باز زندگی کنی معصومه نمشی بون بیدش که یه فایده ناره معتاده بیدویه گوش نیه معصومه گوش نیه سیده باستا بس نه باتسم میگم حسن اول باشون من اصلا نونسون نامزد داره نونسون دی داره ایمان یعنی ایمان خواست فریبه یعنی یه طوری خاص یعنی میا برن خونه لوگو مثلا برن خونه بما پلیس یعنی به خاطر خبر بخاطر سنه نونم دخلش معصومه و دیش چه نقشه چشیدی نونم چه نقشه چشیدی تو مثلا باشون بیمار جوی خط خدا نونم تن باشون یا نه ده همه چی گم نونم شاید هم اما تن باشو بی نونم خسیده اما نه یه باشونی یه به خاطر دوار ناراحته نه دی خواسته نه دی نه خوام از ساختمونه رو این دمی ملک ام داشته بالا بچشم نونم تا قصد شد سنه و من از سو استفاده چی دنیا خواست یعنی حسن تنه میخواه واقعا؟ نه چه خواستن هی گوزه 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 دوران گوزه خدا گوزه خدا چه زیده آمی تننی دی آمی بری کسیفیه حسن روزی که دیش برداشته و ایره خواستگاری خوش میره جلوی ما گو و دیش که موافقت که تا برت نمیام خدا یعنی منظور اینه ایما خموی برداشته که نیگم اصلا این حرف زد ولی به حرفش ایما متعدد نه معصوم هم یعنی قصدش اینه که با ملک املاک یه چیش برسه نونو ده عاشق هستن یا نیستون جایاش من نونو ده نه مسئول واقعا حسن دوست داره لا بخاطر چند روز مریض و بیمارستان بستری اصلا حالش خونی دیونه و بیه ایما هم باید صحبتی کنی اگه حسن واقعا آدم خوبی نیست تو بخوای باید زندگی کنی نه اون تو از چرده چه گوله ایزه اصلا زنبار میره دیش نو ده الان یایرو تنه واقعا گولی زنه اصلا فکر نکنم قصدی داشته بود که بخواد با تو زندگی کنه حسن یه آن بیش معتاد هر روی زابسه الان هم چند روز خبرش نیست سربازدن اومد دنبالش اگه فرار کرده به سربازش اگر ایلو خبر میکنه اگر من اصلا با تی صحبت نایی قبل اذیت شدی اینم چه زدی رو جا بخشش یه ناراحته هیچ بخش یعنی نیست بهتره بیدی خیلی بهتره بیدی خود بهتره دست در نکنه ها خوش برای پای خیز تشریف این دو خیزش خیلی گیت ایگه خبرش نارم تو اشکی درو کنه این خبر درونی که خودشوی رتی گی بخواه من خردمش مسیت نره مسی زینه ری تو طرف بیش که ببره
حالا برای خاله ده برده تو چنه خبرش نارم میگه خبرش نارم خبرش داره خبرش چرا مردن چی ایشون بدش کن تا اساسش داری گناه داره بدش کن بیا تا بریم تا یک خبر حسن نارم تو خوندوری حسن عام لیش معصومه اله چی اینو بیه سیهو ایگون ما خبر احسن نارم خبر داری ایگون خبر داری ایگون خبرش نه تو درو کنی بیا برین زشت گناه داری بیا تا برین بدش کن یا برای ایگون بدش کن ساش داری من قبلا اله چی هی نه اذیتی چردم اینی چردم هی گوشت نخوردم بدش که گناه داری ساش داری بدش کن واقعا تقصیر ناره هیچ تقصیری تقصیر ناره مستعمل اذیت میچردی رمانی میچردی تا تا رو در حسن هستم دوباره میاجرد میام پی بیاتیم خیلی بیاتیم چی کنی بیا اذیتم کنی یا میکنم من مستن خراب بدش که برای پاساش کل به این منه چی مسترم خراب کنی خواهشتی که یا اگر دی یه موقعی هستن اومد چی و آقا اپراتور بگی یه جوری به ما خبر دی من خبری دارم ولی خواهشتی کنم با این زینه صحبت کنم من اصلا نمیخوام بگم من نامادری با این زینه صحبت کنم بگم مزاحم من اذیت کنم میخوام زندگی میکنم خواهی کل به راه کنم بس یه میبیام نو یه خوش میتونی هر چیزی اصلا ایا مشکل دار برای تای دکتر نه من اذیت کنم تا حتما مشکل داره چه روز تپاس خدمت و میریه من اذیت ولی حسن واقعا چیزی نیست حالا چطور بخوای باز زندگی کنی تا چند رابطه داری به خاطر خودی گول شما نه میگم یه وقتی بیا گولت بزنه بگه یک کاری که ناصیب هنه همش الچی چون حسن واقعا هیچی ناره هر چی داره بوش داره شاید اصلا هیچی به حسن نی دی من گول شخوا الچی من هم رو ده دوم خبریش نه حسن نه تو اشرده چی گول شخوارده هر چی ماشین گوش نگیره فقط دیگه حسن خان حالا چند روز نیستش یا ناراحت نونه هیچ سه بخشش کار نمی نه این میخوام بگم سرش پاپاسی جمع کنه ایایه زینه ایت آمی بابا این زینه ایت باش بی بهتر بی آیا آدم منطقی تری به جایی نپیشه معصومه مریضه تقسیم منه هرچه مریضی بو هرچی شی بوی شرش به گردن منه خدا مخ باش اونو نبیو غذات درست کن تا کمی هم کلمه درست کنیم تا آقا پراتور بنو بخواه میخورم خواهر کن تازه نار خوردم آره خیارن داخلش نه من نیخورم میخوری؟ نه سیسه؟ نیخورم تازه نار خوردم سیر کنار زیاده قضا سیر زیاده چه نیخی؟ چه داخل رسیده بیله بیارم
هم خیلی زیاد نوری که هم زیاد نوری این روز گیرم نومه که بیارم دستا دوباره باید گونی نبرم یه جای بگیرم بیارم خیلی خوبی میتونم های تورید اصلا آشغال نیجر الان دا جلوش نرمه هم چسب بندهیش بهتره نظرم همون کاهل وینتری با همی سرانسین کنی که بهتر بود آره پر دهنم باید کم کم فکر هم بون یا سرانزی خمو بسونیم چون یه مال همسایه که پسین دارش نه وسیله نیاره اون کلان رفت دوزی نمیخونه نه چیلن نمیخون چیلن نه ده همین همسایه که سرانز آوردن چیلن نمیخشون بس شیخه بریش داخل خود توی کایل بیاد تا من دوربینه قطع کنم اینو خون بیارم داخل ها برو تا اون چایل هم نخوه اون چایلن با هم برای زده بیا هم از صبح با چایلن دست سرانز کنیم خیلی نار نه اینو دیشتن اصلا آشغاله دونی ما چخبه همه آشغال زغال و همه چی نشونه بزرگ نه امروز دو همین مقدار که کادوری باید اینش کنی تا صبح که کار بیارم صبح داری یادم بود هم ماله بیارم هم کار بیارم چند چمی درستش ترسون بیار کل برمانم دیگه هم هست دارش بریم خوب برای زمین برم یا داره یه چی نه ایره زیادم خون نیسته چون دست رسیده هیچ نوری زمت یا کنیسته دستم باشه یه جای دبی خیلی بهتر به جای نزدیک روستابی خیلی بهتر الان معلومه جیلش آشغال ناره زمت اکسه دستم جای جیتش خیلی وزن زیاد آوردیم چند تا بیاوردیم بجوختش هی کم کم درستش کن یه گوشه ایشه تا درست باید خیلی دیشه مثل خمیری راه ورزش بیشتر اینا با پوتین ایرن مثلا بخواستی یه جایی مثلا دیواری یه جای بزرگی بود داخل تشویق نکن درست کنی پیته وزا شو یا مثلا دامته نه این نمیتونی ده همسایه سیم ولی اگه مفتی خیلی نیه نیش کرد که هم جیرونه خونی دارنون باست نه صبحی سونم خواهد یه خیلان سنگل تراس جو نتینده خونی داره همینطوری با دستشو تینده شونه که خواستین دیوار قشنگ چین باید خب بنده خواه ابزارم ناش باید شاقود بی شمشه بی همه چی باش نه بنده خواه چی؟ کسی چون ما ای قماش کسی ما ایزاد چی هیچ هم بنده خواه نی بنده خواه بیده
نیمه ای معصومه ایستی که بیمارستانه الان اون راستی آدروشونه چی کاری بنده خدایی کاری بانش نارن دیوار ایگاه میکن اگه بخواست دقیق بتسندشی باید ایدونا ابزار باشه آن بری بی چون ما رفتی کالج شد هلا باشن بیمارستان بابی ایتی نکنی باشن دوست ناش هلا ما هیچی باید کشن نیخواست نه بالا نه اول سعی کو گوشه لپر کنی نه ها هلا بی زحمت یه چند او کیلو کیلو بشه بسیم بس بسته میابرش بس کنم خیلی عصب اینی های آنی های من مال بسنه o که kağıdeleşi qaxuderame o dörtadörşe kılan biliyorsun bir. Pildaş biliyorsun bir. نونو Ma pilbaştığımı biliyorsun mi? Alan kağıdele saf ederame. Berdel خورده دراش دارن همین سمن که بیل داشتیم بلوچ باشتیم کاری ناش دوباره بکوبیش از نو درازش ترسیم بیا بونو دارم هلا بجی هم به قرض کنیم آخه یه ماله خواد کارش همه در نخوردن کارش خیلی افتضاحیه حالا تا پشت کلبه نمید و جل برزیم دوشم میخوای یه مقدار چه این رایتان پشته خیلی دخواتا فشارم اش نیای با او زیداش راست کنی کارجه چدی ده او دیوار میرومه تا اون دوربینه قطع کنم با خواهم یه چمی بریزم دوربینه قطع کنم خواهم یه چمشه بریزم خیلی شد بریزم خب خدا من کم کم با برم با برم یه کاریم شهر دارم سیمیا امروز دیوم انجامش با بسید خیلی بریزم سید بکنسی بیا باش دیگه حتما یه ماله بیا خب سعی تری برای بیمارستان حال بای هستن منه بیمارستان اصلا نتیستوری نونو میخواد او این گل خگنی ما خبر نداریم که بیمارستان
نه خب آلی لک روستاش پرسجو کو. خب چی پرسجو کنم لام بیمارستان هر کسی نشناسی خب 3-4 تا بیمارستان است داخل شهر باشد روزی نه، یکی پس شهر چی سری زنم نه اسی دستگیر نی بود باش دام های خدای دل بیگم پشتی و برای رسیدل بشورم باش چی خواردنی نی غیر روغنی قندی یه کمی فقط روغن بیار مایه هم خیاره رو بیار یه نخ گو پیل دارم بسیم نه سر انجا نه گو پیل دارم کلای بسونه و نه یه نبسیم یا کلای یا بیدی یا فرغون یا چی باشتیم خیلی خوب شد منش مال همسایه حالا اون روز نبرم شو باید روز ده برم خب خب باش فعلا کار نمی باش